این بیچاره نمیدانست 3 شب پیش هم فقط خدا را داشت. به چی میخوای غیر خدا اتکا کنی؟ یه آخر ماه رمضانی بود، ما اینجا چند شب خدمت دوستان تو همین دانشگاه جلسه داشتیم، چند سال پیش بود یادم نیست. خب شب آخر دیگه حال خوشی داشتن دوستان. خدا امشب شب آخر ماه رمضانه، اگه امشب نبخشید چی؟ همه آویزان در خانه پروردگار، دل داده. ببخشید شما 3 شب پیش چرا این حالو نداشتی؟ آخر 3 شب پیش او مشرک بود، میگفت هم خدا دارم هم 3 شب دیگر دارم، زیاد لازم نیست التماس کنم. شب آخر که شد گفت خدایا الان فقط تو را دارم. این بیچاره نمیدانست 3 شب پیش هم فقط خدا را داشت. وقت امام سجاد برو تو متن دعاش می‌بینی شب اول داره برای پایان یافتن ماه رمضان گریه میکنه. شب اول ماه رمضان. به چی میخوای غیر خدا اتکا کنی؟